هیچکی به حرفم پس چیزی اهمیت نداد. مامان بزرگ کاملا درست میگه. من که تعجب میکنم شما چطور تونستین همچین آدمایی رو مناسب حاله بدونید. اینجا بشین حمزه، کنار من بشین. منم یه شونه میخوام که روش به خاطر غمام خیلی خوب مادر گریه بزرگ، گریه کنم. نکنین. انداختیمشون بیرون دیگه. چه نیازی بود قهرمان بازی در بیاری؟ ما اینجا بودیم دیگه، خودمون میتونستیم مدیریت کنیم. مامان اینو قهرمان بازی نمیگن، با غیرتی میگن. داره. این چطور جرأت میکنه؟ دیدین چه حرفایی داشت در مورد حاله میزد؟ حمزه داره درست میگه زنده داشت. آی حاله بیچاره من. آخه چرا گریه میکنی؟ الان دوباره حالتون بد میشه. بس دیگه تموم شد. پسرم بیشتر از این دیگه حالم بد نمیشه. همه چی تموم شده رفت. مامان. قبل دیدن این چیزا چرا نمردم من؟ مامان بزرگ پاشیم مامان، بریم. باشیم. پاشیم بریم داخل. بیاین من میبرمتون. بریم. برگشت آفرین. بلند شین. میریم تو اتاقتون. بریم. از این طرف.